الحمدلله و الصلاة و السلام علی رسول الله. دوستان عزیز، قسمی که ما وعده کرده بودیم لله الحمد بسته کمکی را از طریق بنیاد خیری باران رحمت به شهر پروان میبریم. از کسانی که دهی مرحله ما را کمک کردن سپاس میکنم. جا دارد که از برادر عزیز ما اینگین و برادر دیگه ما سیرجان سپاس کنیم که بسته های کمکی را برای هموطنان بی‌وضاحت و مستمن در نظر گرفتن. انشاءالله شما ما را تعقیب کنین. سروی پیش از پیش شده و کسایی که نهایت بی‌وضاحت بودن ما بر زنا بسته های کمکی را آماده ساختیم. انشاءالله جریان توزیع شما میبینید. مصفا کردنش با من به ما درد دل افشا کن، مداوا کردنش با من. اگر گم کرده ای دل کلید استجابت را، بیا یک لحظه با ما باش، پیدا کردنش با من. بیفشان قطره عشقی که من هستم خریدارش، بیاور قطره اخلاص و دریا کردنش با من. به من گو حاجت خود را اجابت می کنم، آنی طلب کن آنچه می خواهی مهیا کردنش با من. بیا قبل از وقوع مرگ روشن کن حسابت را، بیاور نیک و بد را جمع منها کردنش با من. چو خوردی روزی امروز ما را شکر نعمت کن، غم فردا مخور هرگز که فردا خوردنت با من. الله اکبر، الله الله اکبر، الله الله اکبر، الله الله اکبر، الله. به قرآن آیه رحمت فراوان است ای انسان، بخوان این آیه را تفسیر و معنا کردنش با من. اگر عمری گناه کردی مشو نومی تو از رحمت، تو توبه نامه را بنویس و امضا کردنش با من. دلت را خانه ما کن، مصفا کردنش با من. به ما درد دل افشا کن، مداوا کردنش با من. اگر گم کرده ای دل کلید استجابت را، بیا یک لحظه با ما باش، پیدا کردنش با من. الله اکبر، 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 الله اکبر. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله. یا الله، یا الله، الحمدلله و الصلاة و السلام علی رسول الله. دوستان عزیز، قسمی که ما وعده کرده بودیم لله الحمد به توفیق پروردگار به کمک و همکاری دوستان عزیزی که در بخش ما را کمک کرده بودن، ما به ولایت پروان آمدیم
و کمک های خیری بنیاد باران رحمت الحمدلله به فامیلای بی‌وضاحت و مستمند و پروان آوردیم که در این پروگرام شما ببینید ما تقریبا برای 30 فامیل یک بوجی هارد و یک قوطی روغن ترتیب دیدیم که الله متعال به دربار خود قبول کنه و کسایی که کمک کردن در این عرصه الله متعال جنت فردوس نصیبشان کنه. خب متاسفانه که این بسنده نیست و بسیار فامیل های بی‌وضاحت دیگه هم وجود داره و شما تقاضا داریم که در این ماه مبارک رمضان کمک های بیشتر در نظر بگیرین تا ما بتانیم همون فامیل های بی‌وضاحت، بیوه و کسایی که سرپرست ندارن بتانیم بر زنا رسیدگی کنیم. و همچنان just I would like to appreciate Mr. Hingin contribution, usual contributions. He is connecting donations from the Germany and also he is sending the donation to the poor people of Afghanistan. So we have come here and we have provided 30 package to the poor people of Parwan. So I would like to appreciate once again Mr. Hingin for your support, for your contributions. May Allah rewards you accordingly. As well, I would like to appreciate and ask Allah subhanahu wa ta'ala to reward Mr. Siyar, who is collecting money from Germany and send it to us to contribute in this program. And we have, inshallah, further we will have interview and we will see that selection is based on the criteria and we have selected very poor people. So may Allah rewards you all. And also in general I would like all the people who have contributed from the Germany. They have collected donations from different nationalities like Arab, like Turkish, like Afghanis, who have contributed and collected donations from Germany and sending to us. And be sure that we will not use this money to our personal usage, so just we will collect donations from your side and we will distribute among the poor people of Afghanistan. Just Allah rewards you accordingly. و جا دارد که از استاد عزیز اسدالله حسین زاده جان سپاس که این برنامه را برای انداختن. الله متعال توفیق مزید نصیب همگی کنه. السلام علیکم و رحمت الله. سلام علیکم. جان خوب هستی؟ بخیر باشید. سلامت باشید. روز مبارک باشه. سلامت باشید. بخیر باشید. اگر عمری گناه کردی خیلی بینی که کمک کردن کمک بسیار نفجات که یاد جان جور بتده دل خوش بتده که کمک کردیم این کمک بسیار نفجات از کل چیز کردیم بدر این یک برادر است، برادر ترک ماست به نام اینگین. نام شگفته یک دعا کنید برش. او خیلی بینی Ingin, he said that may Allah rewards you accordingly. Thank you. خیلی بینی در فامیل کوکو جان چند نفر هستین؟ 2 نفر. این کمک از طرف بنیاد خیری باران رحمت شده. دیگه خدا کنه که توفیق ناچیز ما رو قبول کنید. خدا قبول کنه ما قبول کردیم. یک برادر است به نام سیار. برزمو یک دعا کنید. جای جنت ها نصیب Siyar, he said that may Allah rewards you Jannat al-Firdaus. سلامت باشید بابا جان. شما سلامت باشید زنده باشید. در فامیل ما 4-5 تا اولادایم است. شوهرم خودم خوشویم است. کارگر کی از داخله از شما؟ شوهرم از گلکار است دیگه 7 ماه 8 ماه میشه بیکار از خانه است. خواهی کمک از طرف بنیاد خیریه باران رحمت برای شما شده چیز گفتنی دارید؟ تشکر بسیار زیاد. خداوند بسیار بتشاند حال مالشان خداوند برکت بندازه. نامه چی از بچه؟ مریم. در خانه کارگر دارین شما؟ پدرت زنده است؟ از طرفش بنیاد خیری باران بر شما شده چیز گفتنی دارین برای بنیاد؟ ولی تشکر بسیار.
سلام علیکم و رحمت الله. کاکا میشه خدا معرفی کنین؟ بله عبدالقادر. در خانه چند نفر زندگی میکنین؟ کارگر خانه کی هسته؟ خود ما هم دیگه کسی نیست. خود ما معدل یک دسته یک پای فلجه است. خداوند سعادت بدتانه. این کمک از طریق بنیاد خیری باران برای شما شده. چی گفتنی دارین برشان؟ پدر مادرتان شما را بیامرزه. حاضرتان با خدا. زنده باشین. سلام علیکم. خوب هستیم شما؟ سلامت. میشه که خود معرفی کنی و چی کار میکنی فعلا؟ من بیکار هستم، در منطقه چیستم بیکار هستم. در فامیل شما چند نفر هستین و اوضاع اقتصادی چطور است فعلا؟ 2 نفر هستیم و اوضاع اقتصادی فعلا بیکار هستیم دیگه، ضعیف هستیم. کمک از طرف بنیاد خیری باران رحمت به شما شده. از کسایی که همراهتان همکاری کرده میشه که برشان دعا کنین، خداوند اجر نصیبشان کنه. خداوند تعالی همیشه خیرشان بده، همیشه خوب داشته باشه، ایشان نیک و مومن باشه. سلامت باشین. تشکر. به قرآن آیه رحمت فراوان است ای انسان، بخوان این آیه را تفسیر و معنا کردنش با من. اگر عمری گناه کردی مشو نومی تو از رحمت، تو توبه نامه را بنویس و امضا کردنش با من. دلت را خانه ما کن، مصفا کردنش با من. به مادر دل افشا کن، مداوا کردنش با من. اگر گم کرده ای دل کلید استجابت را، بیا یک لحظه با ما باش، پیدا کردنش با من. الله اکبر، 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 الله اکبر. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله الا الله. یا الله، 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 یا سرایال هستیم و خداوند نبیاره غیر بالا خدا دیگه لذت نیست. خداوند اجتانه خیلی کنه، اجی اکبر خدا نسید خداوند کل سما خیر و خیرات قبول بلایت. تشکر از هر کسی که بر ما کمک کرده. خداوند جنت فردوس ده نصیبش کنه، در حال مالش خداوند برکت میده. تشکر بسیار زیاد. کلید استجابت را، بیا یک لحظه با ما باش، پیدا کردنش با من. بیفشان قطره اشک که من هستم خریدارش، بیاور قطره اخلاص و دریا کردنش با من. به من گو
حاجت خود را اجابت می کنم. مانی طلب کن آنچه می خواهی مهیا کردنش با من. بیا قبل از وقوع مرگ روشن کن حسابت را. بیاور نیک و بد را جمع منها کردنش با من. چو خوردی روزی امروز ما را شکر نعمت کن. غم فردا مخور هرگز که فردا خوردنت با من. الله اکبر الله الله اکبر الله الله اکبر الله الله اکبر الله. به قرآن آیه رحمت فراوان است ای انسان. بخوان این آیه را تفسیر و معنا کردنش با من. اگر عمری گناه کردی مشو نومی تو از رحمت. تو توبه نامه را بنویس و امضا کردنش با من. دلت را خانه ما کن مصفا کردنش با من. به مادر دل افشا کن مداوا کردنش با من. اگر گم کرده ای دل کلید استجابت را. بیا یک لحظه با ما باش پیدا کردنش با من. الله اکبر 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 الله اکبر. لا اله الا الله محمد رسول. عزیزان قن، قسمی که شما تماشا کردین لله الحمد، ما به سعی کمکی را خدمت فامیل های بی‌وضاحت و فقیر و مستمند رساندیم، اما تقاضا بسیار زیاد است. از او خاطر شما دیدین که ما مواد خوراکی را کم ساختیم، تنها به یک هارد و یک روغن اکتفا کردیم، به خاطر که اندازه فامیل های غریب و بی‌وضاحت بسیار زیاد بودن. از این خاطر تقاضای بنده ای از شما ای است که شما سهم بگیرین و در این ماه مبارک رمضان کوشش کنین که برای فامیل هایی که مستمند هستند کمک کنین و اینا را اذیت نبرین. الله متعال پاداش بکران نصیب شما کنه و مزد و پاداش جزیل نصیب همه شما باد.